خب مقاله 26 فدرالیست رو ادامه میدیم یا شروع میکنیم ببخشید. هنوز در رابطه با دفاع از مملکت میگه و واژه هایی که باید یادتون باشه این parchment barrier. یادتونه مقاله قبلی گفتیم که قدرت به دولت مرکزی قدرت کم میدن. وقتی که یه حمله میشه برنامه میشه دولت مرکزی برای اینکه امنیت کشور رو نگه داره مجبوره کارهایی بکنه که بعضی وقتا روی قانون اساسی چیکار بکنه، قانون اساسی رو یه قسم بندش و مادهش رو بشکنه، قانون شکنی بکنه. پس میگه وقتی روی پارچمنت منظورشون کاغذی که اون زمان می نوشتن، میگه شماها به اصطلاح سد میذارید جلوی کار دولت مرکزی. این بریر منظورش یه سده، یه سدی جلوی کار دولت مرکزی میذارید توی قانون اساسی، ولی زود میفهمید که کار اشتباهی کردید به دلیل اینکه دولت برای اینکه مملکت رو امن نگه داره مجبوره بند قانون رو بشکنه و شما تازه میفهمید که چه کار اشتباهی کردید. پس بی خودی جلوی دولت مرکزی رو نگیرید بی بهونه و با خامی. بعد که میاید یه جمله قشنگ دیگه توی این مقاله میگه A zeal for liberty more ardent than enlightened. زیل یادتون باشه جانفشانی، ذوق و جوش و حرارت بی خودی. خب zeal for liberty خیلی جونفشانی میکنید، ذوق نشون میدید که میخواید به اصطلاح آزادیتون رو نگه دارید، خب ولی هوشیارانه نیست. منظورش چیه؟ منظورش اینه که مثلا برای اینکه انگشتتون قطع نشه اجازه میدید گردنتون قطع بشه. یعنی جالب. خب حالا من این مقاله رو شروع میکنم انگلیسیشو خوندن، بعد سعی میکنم یواش بخونم. میبخشید یکی دوتا این مقاله رو یه ذره تند خوندم. بعد خود نگاه میکنم 2 مرتبه اون ترجمه اولم، چون نمیدونم چه چیزهایی رو گفتم چه چیزهایی رو نگفتم. بعد برمیگردم در خدمتتون خواهم بود. It was خب 26 هم توسط همیلتون نوشته شده. It was a thing hardly to be expected that in a popular revolution the minds of men should stop at the happy mean, which marks the salutary boundary between power and privilege, and combines the energy of government with the security of private rights. پس ببینید این پاوری که این جمله قبلی گفت منظورش هم این انرژی دولت، انرژی of the government. بعد privilegeش هم منظورش security of private rights. A failure in this delicate and important point is the great source of the inconveniences we experience. And if we are not cautious to avoid a repetition of that error, in our future attempts to rectify and ameliorate our system, we may travel from one chimerical project to another. We may try to change after change. We may try change after change, but we shall never be likely to make any material change for the better. خب این کتابی که اینجا گذاشتم این دائره المعارف قانون اساسی آمریکاست. اینا دیگه توی اینترنت هست. بعدن که خواستید عمیق‌تر نگاه بکنید مثلا همچین چیزهایی هست. بعد این یک کتابم بهتون معرفی کردم، دارم خودم الان میخونم توسط A Union of Interests, Political and Economic Thought in Revolutionary America. افکار و تئوری‌های اقتصادی و سیاسی در زمان آمریکای انقلابی یا در زمان انقلاب آمریکا.
که توسط خانم به نام کاتی دی مدسن و آقای پیتر اونفو که قبلا صحبتشون رو کردم براتون. این کارهای آقای پیتر اونفو معرفی کردم قبلا، نگاه بکنید. من چند تا کاراشو یه مقداری الان دارم اون چیزهایی که نخوندم میخونم، یه سری کاراش هم خوندم. این تیتر کتاب است، Union of Interest. بعد این دوتا استادی که نوشتنش اسمشون اینه، این آقای پیتر اونفه که گفتم کاراشو نگاهی بکنید. خب The idea of restraining the legislative authority in the means of providing for the national defense is one of those refinements which owe their origin to a zeal for liberty more ardent than enlightened. این همون حرف کوتی بود که رو تخته نوشته بودم که اول این ویدیو رو شروع کردم باش. We have seen, however, that it has not had thus far an extensive prevalency, that even in this country, where it has made its first appearance, Pennsylvania and North Carolina are the only two states by which it has been in any degree patronized, and that all the others have refused to give it the least countenance, wisely judging that confidence must be placed somewhere, that the necessity of doing it is implied in the very act of delegating power, and that it is better to hazard the abuse of that confidence than to embarrass the government and endanger the public safety by impolitic restrictions on the legislative authority. The opponents of the proposed Constitution combat in this respect the general decision of America, and instead of being taught by experience the propriety of correcting any extremes into which we may have heretofore run, they appear disposed to conduct us into others still more dangerous and more extravagant, as if the tone of government had been found too high or too rigid. The doctrines they teach are calculated to induce us to depress or to relax it by expedients which upon other occasions have been condemned or forborne. It may be affirmed without the imputations of invective that if the principles they inculcate on various points could so far obtain as to become the popular creed, they would utterly unfit the people of this country for any species of government whatever. But a danger of this kind is not to be apprehended. The citizens of America have too much discernment to be argued into anarchy. And I am much mistaken if experience has not wrought a deep and solemn conviction in the public mind that greater energy of government is essential to the welfare and prosperity of community. خب این ویدیو رو، این قسمت رو با این تموم بکنم که همیلتون همش حرف از انرژی میزنه. انرژی یعنی دولت مرکزی و جون داشته باشه. خب تو سریخور نباشه از دولت‌های ایالتی. و یکی از دلایلی که همیلتون خیلی از همه جوشش برای دولت مرکزی درست حسابیه و دولت ایالتی رو زیاد همچین وابستگی بهش نداره، به دلیل اینکه گذشتشه. مثلا تو اون جزایر کارائیب به دنیا آمده و در سن کم اومده نیویورک،
یواش یواش پله های اجتماعی اقتصادی اینا رو بالا رفته و زمان جنگم دستیار جورج واشنگتن بوده و دیده که این ارتش انقلابی آمریکا چقدر تو سری خور بود به خاطر این سستی و بیاندیشی دولت‌های ایالتی. به خاطر این اصلا به دو حالت، یکی اینکه این تجربه بد رو در جنگ انقلابی آمریکا داشتید که دولت‌های ایالتی چقدر جلوی کار رو میگیرن، چقدر همکاری نمیکنن. از اون ورم چون خودش توی دونه این ایالت رو به دنیا نیامده بود، همچین سنگ اینا رو به سینه نمیزد. اون حساب یکی مقاله رو که گوش میدید این حرف از انرژی میزن و بهمان، اینو در نظر داشته باشید.